آمدی. خوش آمدی. خوبم نیستم. خوش آمدی. خوش آمدی. رهبر دری. درود بر شما. درود بر ایرانیان. درود بر همه ملت ایران. خدا انشالله که در دل شما آرامش و خوشنودی و شادی رو انشالله همیشه نازل کنید. در سایه شما انشالله فرزندتون رو با اولیاءش محشور کنید. خدا انشالله که شما صبر بده عجب. آقایون حالتون خوبه؟ خیلی ممنون. برادرای شهید. بله. ماشاءالله ماشاءالله. چند تا هستی؟ 2 تا داره. همین شما دو تا. یه خواهرم داریم که اونم تهرانه. ارومیه. خیلی خوب خیلی خوب. شهید از شماها بزرگتر بود. چیگه همه اون بود. خب شما حالتون خوبه خانم؟ خوبم. الان شما را دیدم خوشحال شدم. این خونه این کوچیک کربه کوچیک پر شده. خدا انشالله حفظت. من خیلی خوشحال شدم آقا چه شما تشریف آوردین خونه ای من. الحمدلله. چند سال من مشتاق بودم که شما بیایید. به همه میگفتم بابا رهبر مال منم هست مگه من مسلمان هست. این رهبر برای همه است. میخواستم ببینمش. خوب کردی. خب ما به همه میگفتم. این حاج آقام بهش گفتم این حرف منو. بله. ما از اینکه دیر شما رو زیارت کردیم دیر آمدیم از شما عذرخواهی. خواهش میکنم. کارم زیاده، گرفتاریم زیاده. خدا عمرت بده. میرم توی خانواده‌های شهدا. خب شهدا هم الحمدلله زیادن. حالا هم ایام کریسمسه. اگرچه شماها کریسمستون 10 روز دیگه هست. شما آشوری هستیم. شما آشوری هست. هرامنه 10 روز. هرامنه 10 روز. شما همین 25 دسامبر. پس امشب شب عید. بله شب عید. چه شبی آمدیم. رهبر خونه ای من کوچیکتم. من کوچیکتر از اونم که شما تشریف بیای خونه من.